زندگی را ورق بزن، هر فصلش را خوب بخوان. با بهار برقص، با تابستان بچرخ، در پاییزش عاشقانه قدم بزن. با زمستانش بنشین و چایت را به سلامتی نفس کشیدنت بنوش. اگر شاد بودم میرقصیدم، مجلس ها گرم میکردم، خواننده بودم میخواندم، مرگ بودم میمردم، خدا بودم زنده میکردم. زندگی میدادم من، اما عاشق بودم، بلد نبودم. مرا ترجیح بده به قدم زدن و غرق شدن در موسیقی، به خندیدن، رقصیدن. مرا ترجیح بده به این کتاب ها، به داستان ها، به نشستن و از باران گفتن. مرا ترجیح بده به لذت استشمام عطر عقاقی ها، به تماشای غروب، به بافتن رویا. مرا ترجیح بده به زندگی، به خواب، به مهتاب. مرا به همه دنیا ترجیح بده. من ارزشش را دارم، تنها منم که تو را بدون مرز، بدون حد، بدون قانون دوست دارم.